با روی سیاه با گریه از راه آمدم با بار گناه. من خیلی بدم، من دیر اومدم، دستم رو بگیر، من نابلدم، من نابلدم. میترسم اگر بخشیده نشم، درد دلمو من با کی بگم؟ حرف بزنید با خدا، حرف بزنید. کار همه راه میفته اگر باشه میمونم من آخر سر. من حقم که لایق نشدم، راستی درست عاشق. من حقم که عاشق نشدم، راستی درست عاشق. من حقم که آتیش یک دم تو آتیش 100 بار بمیرم. تو حقته که آتیش بزنی، من بنده و تو مولا، هر کاری دوست داری با من بکن. من حقمه که آبروم بره، آتیش و مذاب تو گلوم بره. تو حقته که تنهام بذاری، هیزم به زیره ماهام بذاری. از ترسم این حرفا رو زدم، هرچی تو بگی من خیلی اینقدر بد، پس دل چی میشه؟ دلم چی؟ رأفتت کجاست؟ من قرص دلم و رحمتت. منو میخوای بسوزونی با این دلم؟ پس دل چی میشه؟ اشکا
مولاست تو دلم مولا چی بشه مولا